بیس چیزکیکمون هستش. من حدود 1 تا 2 ساعت گذاشتمش توی یخچال که خودش گرفته. چه سفته. حدود 8 تا 10 دقیقه میپزیمش. ببینید هنوز نرمه. از فر در آوردمش و میذاریم خودشو بگیره کامل که خنک که شد میذاریم 2 ساعت دیگه توی یخچال بمونه خودشو بگیره و بعد مایه چیزکیکمون رو درست میکنیم میریزیم توش میزنیم توی فر. الان داریم مایه چیزکیکمون رو آماده میکنیم. شکر من تو ریز نیسته شکم وانیل با شکر یکم نرم تر بشه دونه ریزتر یعنی بشه. پنیر خامه ای داریم ترش داریم. اگه نبود نصف خامه معمولی ساده و ماست ساده استفاده کنیم. و اینم خامه معمولی هستش. با همزنم این کار رو انجام بدید. یه دونه زرده داریم، یه دونه هم تخم مرغ کامل. دست شده. نشسته ذرت داریم پلکش میکنیم. و آب لیموی تازه. یه دست این همون پایه چیزکیکمون هستش. پختیم گذاشتیم سرد شده. ببینید دیگه نرم نیست، سفت
الان میتونید بذارید تو فرم 80-85 درجه سانتیگراد به مدت 1 تا 2 ساعت بپزه، یا اینکه آب گرم بریزید و توی فریزر 60 درجه سانتیگراد به روش بنماری بپزیدش، که من میخوام بدون آب گرم و بدون روش بنماری این کار برای شما انجام بدم. آخر چیزکیک نیویورکی من که بدون روش بنماری در فر پخته شد.